امروز اولین اپیزود از رادیو ضبط رو شروع میکنیم و با هم گوش میدیم. میخوایم راجع به رفتن صحبت کنیم، یه فعل پر کاربرد توی زندگی روزمره هممون. آماده اید؟ قبل اینکه بری روزام اینجوری نبود. قبل اینکه بری تو گلوم نبود. زدت زیر چشات کبود، تقصیر من نبود. قبل اینکه بری فقط من اینجوری نبودم با تو. فقط من به این که بری اینو رو بهت گفتم صد دفعه موارد تو تنها مونده. قبل این که بری الان پیشمون خونده. من نمیزنم تو تنها کمم دارم زمان مونده. قبل این که بری یادته امونم الانم ببری یادته. موندم از زمان دیگه جلو خودتم. موندم هنوزم ببری جلو حالا کی دیگه از دوریا اینقدر قرار نبود بکنی دوریا. حالا حالت تخمیه درک میکنم و مطمئنم تو درک میکنی یا قبل اینکه بری الان اینجوری نبود. قبل اینکه رفتن، فعلی که همه توی رابطه احساسی درگیرشن. شاید مقابل تمامی این رفتنها برگشتنی هم وجود داشته باشه، اما رفتن یعنی تنها شدن در حالی که هنوز دلت باهاشه. وقتی که کسی دوستش داری میره، یه بخشی از وجودت رو هم با خودش میبره. بعضیا بی صدا میرن، دیگه جواب پیام نمیدن، سرد میشن. رفتن یه جور خیانته وقتی قول موندن داده بودن و این بزرگترین خیانته. درد رفتن با جای خالی شروع نمیشه، با 1000 تا چرا شروع میشه. چرا رفت؟ چی کم گذاشتم؟ مگه دوستم نداشت؟ هیچ کدوم این سوالام جواب درستی ندارن و همه رفتنها جوریه که یک نفر میره و یک نفر تا ابد منتظرش میمونه. آروم آروم دارم نشونه ها تو از زندگیم کم میکنم. حتی عکساتو دارم از رو دیوارای خونه جمع میکنم. دیوارا گریه میکنن و منم باهاشون گریه میکنم.
دیگه خاطره ها تو واسه زخمای قلبم مرهم میکنم. چرا نمیگذره این ثانیه ها و ساعت های لعنتی؟ بگو که عشق منو انقدر آسون فروختی، به چه قیمتی؟ دیگه این فصل آخر قصه عاشقانه ما دوتاست. آره عشق بیرمترین حس خوب دنیاست. اگه میموندی هنوز نفس داشتم، واسه میمردم تنها نمیذاشتم. واسه برگشتن تو تک تک لحظه ها رو با گریه شمردم. اگه میموندی، اگه میموندی من نمیمردم. یادش به خیر اون روزا هر کار کوچیک من خوشحالت میکرد. میگفتی وقتی دنبالت هم انگار خوشبختی دنبالت میکرد. میگفتی دوستم داری تنهام نمیذاری، بگو پس چی شد؟ چی شد که انقدر راحت عشق من واسط یه حس عادی شد؟ تو به من اینو نشون دادی که عشقم میتونه دروغ باشه. تنهاییمونو نمیخواستی، میخواستی که دورت شلوغ باشه. کاشکی میشد که عقربه های کمی به عقب برگرده. تنها رفیق این روزام فقط قرص خواب و سردرده. اگه میموندی هنوز نفس داشتم، واسط میمردم تنهات نمیذاشتم. واسه برگشتن تو تک تک لحظه ها رو با گریه شمردم. اگه میموندی، اگه میموندی من نمیمردم. خوبی؟ صدامو میشنوی؟ با تو هم؟ کجایی پسر؟ مثل یه خبر مرگم که دادن یا ندادنش قرار نیست اونه که مرده رو زنده کنه. ولی خب یه فرقی داره. خبر مرگ یه بار گفته میشه و تموم، اما من هر روز هر لحظه دوباره و دوباره گفته میشم. یه چیزی که تمومی نداره، یه زخمی که هی سر باز میکنه، یه صدای خفه که انگار همیشه تو گوش بقیه است ولی هیچ کس بهش گوش نمیده. مهم نیست، عادیه. آدم ها عادت میکنن به نبودن، به فراموش کردن، به ندیدن. انگار که هیچ وقت نبوده، انگار که از اولش هم نباید میبوده. بعد از یه مدت حتی اونایی که یه روز برات گریه کردن، اونایی که گفتن چرا؟ حیف شد، لعنتی این حقش نبود، همه برمیگردن به زندگیشون. انگار که نبودی، انگار فقط یه جمله بودی که گفتن و رد شدن. تو هم کم کم یاد میگیری که باید ساکت شی، که حرف زدن فایده ای نداره، که هیچ چیزی تغییر نمیکنه. یاد میگیری که نبودنت هم مثل بودنته، بی تفاوت، خونسا، مثل یه سایه که روی دیوار افتاده ولی هیچ اثری نداره. اینجوریه که کم کم خودت هم به نبودنت عادت میکنی. بعد یه روز میبینی که دیگه حتی نمی جنگی، نه واسه یه دیده شدن، نه حتی واسه یه شنیده شدن، نه حتی واسه یه زنده بودن.
فقط نگاه میکنی، فقط میخوای رد شی از کنار همه چی، از کنار خودت، از کنار اون چیزی که یه روز فکر میکردی اسمش زندگیه. دیگه فرقی نداره هستی یا نه، چون حتی خودت هم دیگه حسش نمیکنی. عجیب تر از همه اینه که همین الان تسلیم میشی، انگار دنیام تسلیم میشه. دیگه حتی تلاش نمیکنه اذیتت کنه، دیگه چیزی برای از دست دادن نمیمونه، نه امید، نه انتظار، نه حتی درد. یه خلا میمونه که حتی دردم توش راه نداره، یه جور پوچی که نه غمگینه نه آروم، فقط خالیه. یه روز بیدار میشی و میبینی که انگار یه عمر گذشته، ولی تو همون جایی هستی که بودی، نه جلو رفتی نه عقب، فقط بودی، مثل یه سایه، مثل یه خبر کهنه و تکراری که دیگه حتی ارزش گفتنم نداره. بعد تو نشدم اونی که باید، خواستمت واقعا اما تو شاید. بعد تو نخواستم حتی یه بارم، تو اما جنگ داشتی بالم و آدم. حیفه که پار است عکسای با هممون، حیفه که دوری شد تصمیم آخرمون. من دوست دارم هنوزم با همه جون، کاش میشد بهت بگم عزیزم با من بمون. بیداد دیگه نمیشه تو پیدات، بعد تو غمگینه تولدم، حتی عیدا خواستمت با همه عیبات. انگار هر جا میرم جلو به چشمات، همش رو سرم میاد فکرات. ای داد هنوزم دوستم داشتی ای کاش. انگار هر جا میرم جلو به چشمات، همش رو سرم میاد فکرات. ای داد هنوزم دوستم داشتی ای کاش. هر بار که رفتی دوستامون واسطه شدن، این بار جدی بود. گرفتی فاصله تو، هم حیف اون روزا همشون خاطره شدن. حیف هنوزم عاشق تو. حیفه که پار است عکسای با هممون، حیفه که دوری شد تصمیم آخرمون. من دوست دارم هنوزم با همه جون، کاش میشد بهت بگم عزیزم با من بمون. بیداد دیگه نمیشه تو پیدات، بعد تو غمگینه تولدم، حتی عیدا خواستمت با همه عیبات. انگار هر جا میرم جلوم چشمات، همش تو سرم میاد فکرات. ای داد هنوزم دوستم داشتی ای کاش. انگار هر جا میرم جلوم چشمات، همش تو سرم میاد فکرات. ای داد هنوزم دوستم داشتی ای کاش.
وقتی پای مرگ عزیزی وسط میاد، فعل رفتن دیگه فقط یه واژه نیست، یه شوکه، یه زلزله توی دل و روح، یه سکوت سنگین که بعدش میمونه و تمومی نداره. کسی که میمیره نمیره مسافرت، نمیره که چون قهره، نمیره فاصله بگیره، میره برای همیشه. رفتنش پر از رد پاس، صدای نفس کشیدنش، نحوه صدا زدنش، حتی لیوانی که همیشه ازش چای میخورده. همه چیزش هست اما خودش نیست. مرگ یه لحظه است ولی اثرش تا سالها میمونه، تا آخر عمر. با زمان عادت میکنی ولی فراموش نه. سلام رفیق، صدای منو داری؟ بگو به من که هنو سر حالی، هنو میخندی کیفت کوکه، از سفرت بگو مزه‌اش نوشه. میگن اونجا جات خوبه مشتی، دیگه خبری هم همون کشنی. بهشتی شدی خوش به حالت، میگن فرشته هم میدن مشت و مالت. اینجا همه چی اینه قدیمه، چیزی فرق نکرده ولی الله کریمه. هنو خورشید میاد سلام میده میره، روزام میگذره هواش گوشه گیره. چیز تعریفی نیستش سیاه، عوض شد فقط لباس مشیا. رنگتم که زد به چاک، راست میگفتی سرد خاک. دندان روی جگر بگذار، میآیم از این دنیا، از این مردم بیزارم، بیمارم، پر از دروغ، پر از فریبن، نارفیقن کاتبان ساده انیام، همچو آدم ها دقیقا. از اون ور بگو خوبه یا بد، دست مزداشون چکی یا نقد. عشق همیشه نو میمونه یا مثل این ور بگذره این شهادت. راستی اونجا ابدیه، ملک با برگ سندیه. زندگی یا تو مسابقه است یا این که نه جلوی فکر عقبیه. اون ورا صحبت قدرته، تو صفاش میگن نوبتی هل نده. هر کیلاش دنبال فرصته، هنوزم وقت تلاس دوری یا قسمته. راستی اونجا پرچم کیه، یه رنگن دلاشا با سنگیه. بگذریم اصلا شک چیه، میام مسخریم فقط شم دیگه. دندان روی جگر بگذار، میآیم از این دنیا، از این مردم بیزارم، بیمارم، پر از دروغ، پر از فریبن، نارفیقن کاتبان ساده انیام، همچو آدم ها دقیقا. رخت خوابه چشاتو بستی تو رخت خوابه، قولای پاقمه کرایه دادمش به باد وحشی تا اگه روزی چرخید به سمت تو. عشق پرش جای ترس، دل خشک جایی هست. آفتابی آبی سبز، رنگای بازی دست، نقشای نادیده است.
بخم بلندتر تا اکوهای دورت. روزات خوابی همون شب که مال توه. شبیهی بین هم، عمیقی بین قبر، رفیقی بین سقف که رو دیوار عین قبر. برف و بارونم بیاد با همه ی رنگیام. من تو اینجا منگنم تو هر وقت که سختی های جای راهن به جای ساعت. نگام کن بلکه شب چشیدی یه لقمه خواب راحت. روحت شاد داداش. رفتن وقتی اسمش مهاجرت اجباری باشه دیگه نه یه تصمیمه نه یه آرزو، یه اجبار تلخه. هر قدمش یعنی دور شدن یه تیکه از خودت. کسی که با اشتیاق میره دلش پر از رویاست، اما کسی که مجبور به رفتنه دلش پر از درد و پر از غصه. گاهی کشورت، شهرت، خونت، جایی که توش بزرگ شدی میشه بزرگترین دشمنت. رفتن یعنی جا گذاشتن آدمایی که شاید دیگه هیچ وقت نبینیشون. گاهی رفتن این مدلی قهر نیست، پناه بردنه.
اما متضاد رفتن گفتیم که وجود داره. همیشه باید تضاد باشه تا تعادل برقرار بشه. برگشتن، امید برگشتن و دوست داشتن، وقتی اینا کنار هم میان یه ترکیب میسازن که هم قشنگه هم دردناک. حتی وقتی همه چی خراب شده، حتی وقتی اون رفته و درا بسته است، وقتی دیگه پیام نمیده، نمیپرسه، نمیاد، اما تو هنوز ته دلت یه صدای آرومی هست که میگه برمیگرده. همون صدا باعث میشه نخوابی، منتظر بمونی و دلتنگش بشی. آدما گاهی میرن چون خستن، گیجن، زخمین یا نمیدونن چیو دارن از دست میدن، اما برمیگردن. نه به خاطر ترحم، نه از روی بی کسی، برمیگردن چون فهمیدن دوست داشتن واقعی یک بار بیشتر اتفاق نمیفته. پس همه برمیگردن. امید داشته باش، جز اون کسایی که از این دنیا کوچ کردن. روزی که فکر کردی یه چیزی رو از ته دل دوست داری، هیچ وقت ولش نکن. ممکنه دوباره تکرار نشه. آدم وقتی تو سن سال توی فکر میکنه بازم پیش میاد. باید 10-15 سال بگذره تا بفهمی که همون یه بار بوده، که حالت دیگه خوب نمیشه. عشق یعنی حالت خوب باشه. دیدی نبودم برام مادی نبودنم یه روز اینا برام مادی، من که نبودم برام مهم نبود نمیکردم خودم و قاطی. دلم میخواست بزنم خودم 100 بار دلم میخواست بزنم باتی، من که نمیخواستم باسم مادی نبود، نمیکش آخه منو چند بار دادم احساسی تو خودت منو نخواه، اشکالی نره، اصراری نداشتی، جدی نمیخواستی بگم، تو جدی منو نخواستی. بی تو نابوده یا بی تو نابودم منو نگاه، نمیخواره درد تو بکشم، بگاه رفتم پاشو بیا، قصر نبودم قصر ندارم، همه میدونن من مقصرم، نمیخواستم من از تو بگذرم و ازت بگیرم چی دارم یه چی بده دود کنم بره یادم ها، یه چی بده دود کنم یادم برن آدم ها، نمیزنم اینقدر زده به سرم، یه چی بده حالمو خوب کنه لاغلا، یه چی بده